دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه این پنکیکای نرم و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. برای تهیه پنکیک ما نیاز به 2 تخم مرغ داریم که تخم مرغمون رو داخل ظرفمون میریزیم. به اندازه 1 قاشق مرباخوری وانیل و 4 قاشق غذاخوری شکر رو به موادمون اضافه میکنیم و با همزن برقی شروع میکنیم هم زدن. این مرحله از کار رو باید با حوصله انجام بدین و یه مدتی حدود 2-3 دقیقه این مرحله رو ادامه بدین تا شکر کاملا به خورد تخم مرغ بره و مایه‌تون هم حجمش 2 برابر بشه و هم رنگش کرمی رنگ بشه. همونطور که میبینین بعد از یه مدتی مایه‌تون هم حجمش 2 برابر میشه و هم رنگش تغییر پیدا میکنه. حالا به اندازه 1/4 لیوان روغن مایع و 1.5 لیوان شیر رو به موادمون اضافه میکنیم و یه دور کوچولو هم میزنیم. به اندازه 2 لیوان پر آرد و 1 قاشق غذاخوری پر بیکینگ پودر رو به موادمون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. توی این مرحله از کار هم عجله نکنیم و با حوصله این مرحله رو ادامه بدین. حتی اون موادی که به کنارگوشه های ظرفتون چسبیده رو با همزن برقی به خورد موادتون بدین تا یه مایع یه دست و صافی رو بتونین تهیه بکنین. بعد از اینکه مایه‌تون آماده شد، یه ماهیتابه رو روی اجاق قرار بدین. بعد از اینکه کامل داغ شد، شعله رو یه نواخت قرار بدین و از مایه‌تون به کمک ملاقه بردارین و داخل ماهیتابه بریزین. بعد از اینکه پنکیکاتون شروع کرد به حباب زدن، برشون گردونین. حالا منتظر میشیم تا طرف دیگه پنکیکامون سرخ بشه و برداریم. حالا بقیه مواد رو هم به همین ترتیب داخل ماهیتابه میریزیم. بعد از اینکه شروع کرد به حباب زدن برشون میگردونیم. فقط حتما این نکته رو در نظر داشته باشین که بعد از اینکه ماهیتابه‌تون کامل داغ شد، زیر اجاق رو قشنگ ملایم قرار بدین تا پنکیکاتون نسوزه. حالا من آخرین پنکیکم رو هم داخل ظرفم میریزم. بعد از اینکه شروع کرد به حباب زدن برمیگردونیم و منتظر میشیم تا طرف دیگه پنکیکمون هم بپزه و آماده بشه. پنکیکای ما آماده است. یه صبحونه عالی برای بچه‌ها و حتی بزرگترها. حالا پنکیک رو از نزدیک بهتون نشون میدم. نرمی و لطافت پنکیک باور کردنی نیست. واقعا نرم و خیلی لطیف که حالا بافتش رو از نزدیک بهتون نشون میدم که چقدر عالی و نرم و فوق‌العاده است. نگاه کنیم بافت داخلیش رو، فوق‌العاده است. اگه این ویدیو رو پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین.
به امید دیدار. خدا نگهدارتون.